در مورد عراق و ایران رو بررسی کردید. عراق معافیت پرداخت پولش رو آمریکا لغو کرد. بله، سیاست در راستای سیاست فشار حداکثری بر جمهوری اسلامی خب این معافیت رو برداشته، اما این معافیت از سال 2018 شروع شده بود، یعنی دور اول ریاست جمهوری آقای ترامپ که در دوران آقای بایدن هم ادامه پیدا کرد. اما الان که ایشون دوباره آقای ترامپ برگشته به کاخ سفید و تلاش داره که جمهوری اسلامی رو هرچه بیشتر محدود کنه، این معافیت رو لغو کرده. اما فرهاد علاءالدین مشاور نخست وزیر عراق هم اعلام کرده که این تصمیم ممکنه موقتاً چالش‌هایی برای ما داشته باشه، اما ما راه‌های جایگزینی براش پیدا می‌کنیم و که اختلالی در شبکه برق ایجاد نشه. ترامپ هم گفته این سیاست‌ها با هدف پایان دادن به تهدید هسته‌ای جمهوری اسلامی، محدود کردن برنامه موشکی و جلوگیری از حمایت این کشور از گروه‌های تروریستیه. همزمان سخنگوی شورای امنیت ملی آمریکا هم گفته که جمهوری اسلامی اگر نخواد که برنامه هسته‌ایش رو در واقع عقب بکشه از برنامه‌های هسته‌ایش، این فشارها هر روز برش بیشتر میشه. حالا با لغو این معافیت‌ها عراق باید هر چه سریعتر خب یه جایگزینی پیدا بکنه، اون هم در حالی که آمریکا میگه فقط 4% برقش رو از ایران تامین میکنه، اما همین 4% گفته میشه که بین 8 تا 10 میلیارد دلار. آمریکا میگه الان به جایی رسیدن که 4% برقشون از ایران تامین میکنن، چون ظاهرا در طی این سالهایی که اینو داشتن از ایران برق وارد میکردن، زیر ساخت‌های تولید برق رو در عراق تونستن توسعه بدن، بازسازی کنن و توسعه بدن و تونستن بخش عظیمی از این برقی که مورد نیازشون هست و خودشون تولید بکنن. دقیقاً. اما گفته میشه که همین برقی که صادر میکنه جمهوری اسلامی براش 8 تا 10 میلیارد دلار درآمد ایجاد میکنه. حالا خب این رو از دست میده طبیعتاً با لغو این معافیت ها. برای اینکه ما ببینیم که این لغو من این نکته هم بگم، این مثلا شما میگید 8 تا 10 میلیارد دلار، جمهوری اسلامی هیچ وقت پول نگرفته، از پول اینا رو از عراق نگرفته و سعی کرده طلبش رو با تهاتر از عراق بگیره، تهاتر کالا به کالا. دقیقاً. و خب حالا ما میخوایم ببینیم که همین لغو کردن این معافیت چه تأثیری میذاره بر این اقتصاد ایران. به همین خاطر هم من امشب دعوت کردم از خانم مهتاب قلیزاده، روزنامه نگار و تحلیلگر اقتصادی که همراه ما باشند و ما بتونیم باهاشون در این رابطه صحبت کنیم. درود بر شما. خوشحالم که امشب همراه ما هستید. خانم قلیزاده، میشه به ما بگین این لغو معافیت ها چه تأثیری میذاره بر اقتصاد ایران و عملاً بر سفره های مردم؟ بله، ببینید، اولین واقعیتی که باید بهش توجه بکنیم همون نکته‌ای هست که شما هم بهش اشاره کردید که در واقع در سالهای گذشته با چشم‌پوشی که آقای بایدن داشته، ایران میتونسته بخشی از مبادلات اقتصادی خودش رو که غالباً هم متمرکز بوده بر سود برای طرفین در تجارت با ایران انجام بده، این تجارت رو و فروش حالا نفت و بقیه چیزها رو داشته باشه. اما حالا با اومدن آقای ترامپ و برگشتنش به سیاست فشار حداکثری، به نظر میرسه که عزم واشنگتن جذب شده برای به زانو در آوردن جمهوری اسلامی و قراره که همین مقدار صادراتی هم که داشتیم پیش از این آمریکا ازش چشم‌پوشی می‌کرده به صفر برسونیم. خب طبیعتا یکی از شرکای اصلی صادرات ایران توی منطقه هم عراق بوده و حجم صادرات ایران توی سال گذشته به چیزی هولوش 12 میلیارد دلار رسیده بود. البته باید این نکته رو هم تاکید بکنم که همه این بخش بزرگی از این 12 میلیارد دلار مربوط می‌شده به صادرات گاز که در واقع عراق از اون استفاده می‌کرده در به ویژه در تابستان‌ها که دمای هوا به بیشتر از 50 درجه میرسه برای استفاده در نیروگاه‌های خودش و بخش کمتری مربوط به برق
برق بوده. اما این صادرات بسیار افزایش داشته توی سالهای گذشته. از سال 2003 تا امروز میزان صادرات در واقع ایران به عراق یه چیزی اولش 800 میلیون دلار بوده که به 12 میلیارد دلار رسیده، یعنی 1000% رشد داشته. اما اگه بخوایم درباره وضعیت تاثیر این قطع صادرات روی وضعیت اقتصاد ایران و سفره‌های مردم صحبت بکنیم، باید بگم که بخش قابل توجهی از خب تجارت خارجی ایران همونطوری که گفتم با عراق بوده و طبیعتاً از دست دادن درآمدهای صادراتی ایران به عراق باعث افت درآمدهای ایران میشه. این باعث میشه که مهمترین چالشی که برای جمهوری اسلامی اتفاق میفته کسر بودجه است و کسری بودجه هم به معنای تورم بیشتر برای اقتصاد ایران خواهد بود. مقامات جمهوری اسلامی همیشه تلاش کردن که بگن عراق یکی از مشتریهای خوب ماست، پولش رو به موقع پرداخت میکنه و هیچ بدهی وجود نداره، اما بارها از زبون مقامهای عراقی فاش شده که مطالبات سنگینی به ایران وجود داره. حالا اگه به گفته مقامهای جمهوری اسلامی عراق رو یه مشتری خوب در نظر بگیریم، دونالد ترامپ خیلی زود رفته سراغ این مشتری خیلی خوب ایران و به نظر میسه که انگیزه خیلی قوی داره برای اثرگذاری سریع روی اقتصاد ایران. نکته خیلی مهم اینه که با وجود مشکلات اقتصادی زیاد توی ایران مثل کسری انرژی صنایع، تهدیدهای امنیتی و کاهش تاب‌آوری جامعه، هر گونه فشار اقتصادی به معنی یک هرج و مرج واقعی خواهد بود و سرعت تحولات نشون میده که وعده دولت آمریکا درباره به صفر رسوندن درآمدهای ایران خیلی زود داره به واقعیت تبدیل میشه و جمهوری اسلامی هم هیچ راه گریزی از اون نداره. اما اگه فرصت داشته باشیم یک کمی بیشتر راجع به مسئله برق هم صحبت بکنم. خیلی کوتاه لطفاً بفرمایید. ببینید در مورد لغو معافیت‌های صادرات برق و گاز، باید گاز به عراق در واقع باید تاکید بکنم که عمده این مبادلات همونطوری که گفتم به شکل گاز بوده و عراق از اون به عنوان سوخت نیروگاهاش استفاده می‌کرده. بخش کمتر مربوط به برق بوده و بر اساس توافقی که ایران و عراق همین سال گذشته داشتن قرار بوده که ایران چیزی حدود 6 میلیارد دلار در سال گاز به عراق صادر بکنه و البته اینو هم باید در نظر بگیریم که صادرات گاز ایران به عراق تحت تاثیر کمبود منابع گاز در ایران و ناترازی‌های شدید افت و خیزهایی داشته و میشه گفت که به صورت کامل هم اجرا نشده. اما چیزی که اهمیت داره اینه که این مبلغ در شرایطی که تقریبا هیچ کشوری حاضر به مبادله با ایران نیست بسیار برای ایران ارزشمند بوده. با وجود اینکه عراق یک کشور همسایه ایرانه و میشه بگیم که تا قبل از این ایران تا پیش از این اتفاقات سیاسی اخیر ایران توی منطقه نفوذ نظامی هم داشته، به شکل شبه نظامیان تروریستی فعالیت میکرده توی عراق، اما عراق باز هم پول ایران رو هیچ وقت نتونسته بدون دردسر پرداخت بکنه. اتاق بازرگانی عراق هم چند وقت پیش تاکید کرده بود که ایران 11 میلیارد دلار پول بلوکه شده توی کشور داره. البته آقای پزشکیان هم همین هفته پیش اشاره کرد به این موضوع و اگه فرض کنیم که ایران تحریم ها رو در مورد عراق دور خواهد زد، باید بدونیم که در اجرای قراردادهای قبلی با عراق مشکل داریم. سپاس از شما خانم مهتاب قلی‌زاده که همراه ما بودن امشب و ما فکر کنم وقت زیادی هم نداریم. باید بریم در سوی دیگر استودیو با دوستانمون همراه بشیم. برمیگردیم با خبر لغو معافیت مالیاتی